بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما درباره وایلد پوینتر میخوانیم. وایلد پوینتر عبارت از پوینتر می باشد که مثلا ما یک پوینتر را معرفی کردیم ولی در آن چیزی را ما جابجا نکردیم ولی آن را اکسس میکنیم. پس ما یک چیزی را حاصل میکنیم که تصور آن نمی باشد. به این معنی که ما فراموش کرده می باشیم یک اینیشیالایزیشن بدیم. به این معنی که ما یک آن را دیفاین کنیم که در این پوینتر چی وجود داره، چی دیتا وجود داره و یا این پوینتر به کدام ادرس پوینت میکند. پس میخوانیم lost in the wilderness. خب a wild pointer in C programming is an uninitialized pointer. خب یک نقطه ای که ما دکلیر کرده می باشیم، مثلا گفته می باشیم که int star ptr یا star یک اسم دیگه تا ما پوینتر را معرفی کنیم ولی مساوی ندادیم به کدام ادرس که به یک ادرس اشاره کند و نه هم یک دیتا در آن توسط ملاک کلاک و غیره ما در آن استور کرده باشیم. Pointer or a pointer that points to a memory location that is no longer in use. خب اینجا حرف دومی است. حرف اولی بود که اینیشیالایز نشده، حرف دومی است که ما به جای اشاره نکردیم مساوی به آن جای نکردیم که در آنجا یک دیتا وجود داشته باشه و یا هم پاک شده باشد. It's like being lost in the jungle with no clear path to follow. مثلا به این معنی که ما در یک جنگل گم شدیم که برای ما یک دقیق راه معلوم نمی باشد که ما حال چه قسم از آنجا براییم. Unpredictable behavior when a program exceeds the value of wild pointer. وقتی که ما همین wild pointer را اکسس میکنیم it can lead to unpredictable behavior. غیر قابل تصور یک دیتا را یا برای ما میدهد یا کرش میکند و یا هم security vulnerabilities. از طریق مثلا به آنجا ما یا اکسس نداشته می باشیم توسط security issues و غیره و غیره. It's like trying to find your way without a map or compass. به این معنی که یک مثال داده اینجا که ما نمیتوانیم راه خود را پیدا کنیم غیر از این که کمپس را ببینیم. کمپس به همان سوزن می باشد که برای ما نورت پول را نشان می دهد و یا هم ما نقشه نداشته می باشیم. پس در آن صورت ما نمی توانیم راه خود را پیدا کنیم. اینجا مثال به این داده شده تا اگر ما یک دقیق دیتا و یا یک ادرس یک جا را ما نداشته باشیم پس ما نمی توانیم آن دیتا را اکسس کنیم که اسم آن را چی ما گذاشتیم wild pointer. Caution required. Developers need to be extremely cautious when working with pointers to avoid creating wild pointers. خب باید کسی که یک پروگرام را دیولپ میکنه یک کد را نوشته میکند باید تا بیشتر از حد از پوینتر وقت استفاده میکند پس بسیار مواجب باشد تا از وایلد پوینتر استفاده نکند و یا هم قسم پروگرام را پیش نببرد که در آن وایلد پوینتر وجود داشته باشه و یا به وجود بیاید. میریم یک مثال را در IDE کار میکنیم. در اینجا ما مثلا نوشته میکنیم int star ptr و اختتامیه. وقتی ما میاییم آن را میخواهیم پرینت کنیم پس برای ما یک چیز unpredictable به همین معنی که ما قبلا هم دیده بودیم که یک دیتای نامشخص که از طرف خود کامپایلر برای ما داده می شود که آن در حقیقت دیتای همین وریبل نمی باشد. نوشته می کنیم the wild pointer value is بعد از آن % d و در اینجا هم چی
ستار ptr. خود اسم وریبل. خب من اسم را غلط نوشته کردم، پس باید اسم هایشان درست باشد. وی بجای وی آی ما دبلیو نوشته کردیم. خب بعد از کنترل اس، ما توسط کنترل آلت ان پروگرام خود را رن میکنیم و میبینیم که برای ما یک دیتای چیزی برای ما داد که اصلا وجود ما به آن اینیشیالایز نکردیم و ما یا هم گفته میتونیم ما پوینت نکردیم به ptr که ادرس آن را بخواهد. ما باز هم رن میکنم و میبینیم که باز هم برای ما چی میدهد؟ یک دیتای نامشخص. پس این بود درس امروزی که ما وایلد پوینتر را خواندیم. وایلد پوینتر این می باشد که دیتای که و یا پوینت که مشخص نشده است به پوینتر عبارت از وایلد پوینتر می باشد. پس تا بعد، خدا نگهدار.